خب ما میتونیم بیایم یه اسلایدر بنویسیم، واقعا میشه میشه یا نه. اولش CSS رو اوکی میکنیم، بعد میریم انیمیشن میشه. اما ما یه انیمیشن میریم و طرف میتونه عنوان یه اسلایدر استفاده ببینید واقعا شدنی یا نه، که قرار هستش بعد از من نوشتم شما سک بنویسید. میام اینجا برمیگردم میگم که سکشن کلاس اسلایدر CSS به امن میشه اسلایدر، میام اینجا میام سکشن کلاس اسلایدر CSS بیت 100% هیتت هم دوست دارم این سوسن اچ، هیچ اشکالی نداره. شما میتونید عدد بدید یه اچ که دارم میذارم اون کل صفحه ها میگم، یا میتونید بذاریم 625 پیکسل و یه بکگراند کالر لایت گری رو هم بهش بدید. F5 میزنیم و تر تمیز اینجا اینها رو خب میام به ام پشتش یه دونه بکگراند قرار میدم، بکگراند ایمیج ها کار خاصی نمیدونم، میگم این بکگراند ایمیج. خب عکس ندارم، میام اینجا میرم توی این قسمت و پروژه ها اینجا عکس های خوب هست چه پنل نه ایناس مثلا ایشون چهار تا عکس برمیدارم و میام اینجا این قسمت یه دونه گزینه ایمیجز میذاریم و پیستش. همینجا برمیگردم میگم URL دو نقطه بزنید مینیمم یا این صورت و حواستون باشه دیگه بچه‌ها، قرار بدید بک‌گراند ریپیت رو هم گزینه نو ریپیت و بک‌گراند سایزش رو هم میتونید در واقع گزینه کاور قرار بدید. کاور که بکنید چه اتفاقی میفته؟ کامپلت کاور میشه. خب من کاورش رو گذاشتم، برای مهم بود که کاورش باشه. خب موقع شما میخواد صفحات وبت مثلا چهار تا عکس داشته باشه، بیاد مثلا حالت چیکار کنه بچرخه اون عکس پشت و صفحه استاتیک طرف میگه آقا اصلا نمیخوام داینامیک برام تعریف کنی، میخوام سایتم به شدت سبک یک و فقط میخوام یه دونه دیفالت باشه، یعنی واقعا یه چهار تا عکس محصولا مثلا چهار تا بیشتر نیست، با عکسش بشه و چهار تا صفحه نهایتا میشه 10 تا صفحه استاتیک و نیازی به پنل نداره. شما میبینید براش فرانت میزنید، اون پروژه بالاخره هست دیگه. میاد اینجا کی فریمز و اسمش رو میذارم مثلا اسلایدر و برمیگردم میگم که توی 0% یاد و ایشون بک‌گراند رو باشه میذارم، اسم ایشون رو میذارم عنوان بک‌گراند. خب میام اینجا یه دونه کلاس اسلایدر رو هم تعریف میکنم و می‌نویسم انیمیشن نیم اسمش هست اسلایدر انیمیشن دوریشن میذارم مثلا 2 ثانیه، یعنی هر عکس 2 ثانیه میشه نمایش داده، نه دیگه 5 تا عکس میخوایم بذاریم میذاریم 10 ثانیه. 10 ثانیه که میذاری یعنی که به ازای میخوام 5 تا عکس بذارم، میذارم 0%، 25%، 50%، 0، 25، 50. به خودت باید حلش کنی، یعنی تعدادی که میخوای بذاری و تعیین کنی که چجوری باشه. 75%، یعنی بعد میشه میام اینجا برمیگردم میگم 25%، برمیگردم میگم بک‌گراند ایمیج باشه یواره دو نقطه بیا بیرون ایمیجز این عکس یکی بشه 50%، اون یکی عکس رو قرار بده اینجای 20 بیاد بشه 62 75 و یک عکس بگیره اینجا اینجا 62 66 و در نهایت گزینه کنترل دی یک عکس کم داره بزنید عکس بیاد نه نمیخوام تکرار بشه مثلا هم
پیست میکنم اسمش 45 تهش، میام اینجا و خب انیمیشن نیم، انیمیشن 95 تا عکس دارم. حالا گفتم 10 ثانیه، برای چی گذاشتم 10 ثانیه؟ چون 100 درصد از 0 درصد و 100 درصد 5 تا حالت داره، استیت داره، پس به هر کدوم 2 ثانیه برسه. میام اینجا برمیگردم انیمیشن نیم، انیمیشن دورش، انیمیشن چی؟ ای گفتم ایتریشن کان اینفینیت، یعنی بیاد کامپلت از اسلایدر هم تکرار بشه. انیمیشن تایم فانکشن حتما لینیر میزه، دوست داری چیز دیگه هم دام کن دست خودت رو میذارم لینیر. و انیمیشن در واقع چی؟ دایرکشن، که چی باشه؟ آلترنیت بشه، تموم بشه یا دوره از اول سی و سی در واقع تموم بشه بیاد از اول. خب لینیر برای حالت استایل عوض شدنش. خب میام اینجا آلت اف 2 رو میذارم، بعد 2 ثانیه در واقع باید بیاد برام چیکار کنه؟ عوض بشه. الان من زدم این اعمال نشد، برای چی؟ برای اینکه این کلاس استایلر رو شما به این قسمت اضافه نکردید. میام اینجا اف 5 میزنی، عکس ها چیکار میکنن؟ شروع میکنن عوض شدن. آلترنیت هم که میره از ابتدا میره انتها، از انتها برمیگرده به ابتدا. خب هم اسپایدری که دارید میبینید، خب یکی من میگم بیما زمانش کم اون که بیشتر شد بخونش بیست الزام نداره که حتما این مقداری که شما بیده. الان معمولا عکس اسلایدر رو 5 ثانیه 4 ثانیه 5 ثانیه شما بذار بینید شروع کنم با افکت عوض شد. مثلا این بعد حتما جی کوئری نوشته بشه؟ نه، با سی اس اس هم بشه. اولا با سی اس اس یه همچین چیزی رو ساختم و شروع می‌کنه چیکار کردن؟ عوض شدن. مقادیرش میاد عوض میشه. خب خیلی از مقادیر تو خیلی از این وبسایت‌ها دقت کردید می‌بینید این بالا یه دفعه یه چیزی هم شروع می‌کنه با این تعدادی که داره عوض میشه، عکس در واقع داره میره میاد این بالا، یه لودینگ هم پر می‌کنه. لودینگ رو چجوری پیادهش بکنم؟ خیلی راحت. بیا اینجا توی این پروژه میای سیکشن میذاری به نام کلاس لودینگ و در میگردیم. خب این اسلایدر سی اس اس که اینجا ازش باید حتما پوزیشنه چی داشته باشه؟ ریلیتیو داشته باشه که من بتونم چیکار کنم سیکشن اسلاید در واقع سیکشنی که من اینجا دارم گزینه اسلایدره که اینجا دارید میبینید بتونه در واقع این سیکشنه که اینجا هستش گزینه لودینگ رو چیکار کنه؟ هندلش بکنه. برای چی من این رو ریلیتیو گذاشتم؟ ریلیتیو گفتیم به شدت شبیه استاتیکه، استاتیکه. و اینجا هم لودینگ گذاشتم برای اینکه بتونم چیکار کنم؟ پدرش چون ریلیتیوه باهاش جابجاش بکنم، ببرمش چپ، ببرم راست، ببرم بالا، بذارمش پایین، خب بذارمش بالا. من میگردم میگم شما پوزیشنه باشه ابسولوت ویت ست باشه 100 درصد مخالصی نشون تو بدم و هیت تام باشه 5 پیکسل و بک گراوند کالر تام مثلا باشه چی؟ بک گراوند کالر مثلا باشه لیم. حالا بریم بالا رو الان ببینیم بالا چی شد؟ یه خط افتاد، درسته؟ اینو میخوام به عنوان لودینگ استفاده کنم. برمیگردم میگم ویدث چقدر باشه؟ 0. چه اتفاقی میفته؟ وجود داره ویتش صفره. خب چیکار میکنی؟ میام یه داره کی فریمز دیگه می‌نویسی. میام میگم که کی فریمز مقدار لودینگ. آقا اینا چیزا حالا فکر نکنید حتما باید بنویسیدش، دارم فقط براتون می‌نویسم مدل رو باش آشنا بشه. اینا که دارم میگم یه مقدار ساعتش سخت میشه، خب ولی به مرور زمان که تمرین بکنی تکرار کنی اینا براتون حل میشه. همت بنویسی فکر کنید این چیزایی که داریم میگیم که متوجه بشید داریم چیکار میکنیم. خب الان آقا برای چی من گفتم صفر؟ میخوام اولا دیگه ایشون اینجا وجود داشته باشه. برای چی میخوام بذارمش؟ میخوام عکسا که میان جابجا میشن این لودینگش هم بالاش بیفته. خیلی از وبسایت ها رفتیم دیدیم لودینگ هم بالا داره میندازه، چیز سختی نیست، با همه سی اس اس میشه هندلش کرد. بیام بنویسم فرام ویدث صفر تو چقدر خودتون بگید ویدث 100 درصد اندازه پدرش بشه. خب
میام اینجا الان چیکار میکنم؟ این رو هم به عنوان یه دونه کلاس لودینگ قرار میدم. میام اینجا می‌نویسم کلاس لودینگ انیمیشن نیم بگید میشه لودینگ انیمیشن دیوریشن چند بذاریم؟ اگه 5 تا عکس نیست هر عکس تقسیم بر 5 کنه چقدر میفته میشه؟ 4 ثانیه. به این چند بدم؟ 4 ثانیه. احسن. ریاضی تو خیلی ساده، زیاد چیز سخت نیست. انیمیشن اینفینیت احسن. چرا؟ چون به خود در واقع اسلایدر اینفینیت. انیمیشن تایم فانکشن لینیر، مثل همین که لینیر این هم لینیر میدم. انیمیشن ایتریشن کانت رو گذاشتیم. دایرکشن چی؟ اینم آلترنت بسیم. خب این رو نوشتیم لودینگ رو. میام به این هم چی میدم؟ کلاس لودینگ رو که اینجا داریم. خب بذار به این بدیم لودینگ اسلاید. خب هم فرق اینجا یه کلاس دیگه میدم اضافه میکنم برام لودینگ اسلاید. ببینیم چیکار کردیم، چه شکل خواهد کردیم. خب ببینیم حالا رو. خب یه الان آلترنیتی به نظرتون خوبه یا نه؟ قشنگ نیست. چیکارش کنیم؟ برش داریم نظاری چی میشه؟ حالت دیفالت میاد اینجا شروع میکنه عکس رو باهاتون میاد، تموم که میشه میره از اول عکس بعدی که داره میاد. خب یه داره اسلایدر نوشتیم دیگه. حالا شاید خیلی ها بگم آقا خیلی ساده، سوال من میدونم شما اینجا اولا کلیک نداری بزنی کلیک بشه، اصلا هر ایونتی میخواد بیاد اتفاق بشه، بحث لمس کردن اصطلاحاً هاور یا بحث کلیک کردن، دابل کلیک کردن، فوکوس کردن، کی دان کی آف، هر چیزی که بخواد با کیو در واقع موس یا کیبورد کار بکنه اونا میشن ایونت. خب معمولا دیگه من سی اس اس هندل نمیکنم. چرا؟ چون اونا برنامه‌نویسی میشن، اسکریپت نویسی میشن. خب برای اینا نگاه کردم یه چیزی نوش میتونه خوب باشه، از نظر شما میتونه خوب نباشه، ولی ما میگیم اینها در واقع شروع کار شماست و اینکه ما تونستیم با سی اس اس کار رو انجام بدیم. سوال؟